اگر به تو بگویند در سرزمینی دور گیاهی هست که مرده را زنده می کند، می روی؟ برزویه طبیب روزگار انوشیروان رفت، اما وقتی برگشت در دستش نه گیاه بود و نه شیشه ای از دوا. تنها کتابی بود که مثل چراغ تاریکی های دل را روشن می کرد. امشب داستان او را می گویم که قدم به قدم دلهای تشنه حقیقت را سیراب می کند. سلام همراهان با وفای وقت داستان، امیدوارم روز و شبتون به خیر و نیکی باشه. با من همراه شوید تا داستان برزویه طبیب را بشنویم و حکمتی بیاموزیم، سپس خوابی رویایی و آرام را تجربه کنیم. و اینک قسمت اول برزویه طبیب. در تالار بلند دربار، جایی که دیوارها قصه پادشاهان را زمزمه می کردند، برزویه به خود نگریست. من طبیبم، اما چرا این همه مداوا دردی را از جان ناآرام مردم نمی کاهد؟ او آن روزها بیش از دواخانه به دل خودش سر می زد. نگاه می کرد و می دید جسمها موقتا تسکین می یابند، اما دلها چه؟ بیماری های پنهان از زخم حسرت و حرص و دروغ در جانها می مانند. همین اندوه تخم سفر را در دلش کاشت. خبر به دربار رسید که در هند دانشی هست حیرت انگیز، کتابی که چون آینه است و چون مرهم. برزویه گفت اگر دوا برای جان در آن کتاب است، من باید پی آن بروم. انوشیروان که هوش و دانش را دوست می داشت گفت برو، اما بدان که هر دانشی بهایی دارد. پیش از حرکت برزویه با خودش پیمانی بست. در طول سفر هر روز از همسفران یک حکایت را بشنوم، تا آنکه دل در آینه آن حکایت ها خود را ببیند و آرام آرام نور را بفهمد. شبی در حجره چراغ کمسو بود و بار سفر آماده. برزویه آهسته گفت حکایت مردی به یادم آمد که خانه‌ای پر از عود داشت. مردی بود که خانه‌اش همیشه بوی خوش میداد. هر که میگذشت میگفت چه خانه معطری. اما این بوی خوش چراگاه فخر شده بود. مرد به جای آنکه خانه را روشنی بخش کند، بوی خوش را پرچم برتری کرده بود. هر مهمانی که می رسید به جای چای و نان شماری از عودها را نشانش می داد و می گفت می بینی من بوی خوش دارم. تا روزی که عودها تمام شد، خانه بیبو شد، مهمانها کم شدند، مرد تنها ماند با دیواری که دیگر خاطره‌ای نمی پراکند. آن وقت فهمید اگر درونت روشن نباشد، بوی عود دوام ندارد. آدمی گاهی نشانه‌های خوبی را با خود خوبی اشتباه می‌گیرد. بوی خوش خانه نشانه است، اما خیرخواهی، راستی، عطوفت خود خوبی است. برزویه طبیب زیر لب گفت ای طبیب، اگر دارو در ظرف فخر ریخته شود، مرهم زهر می شود.
او تصمیم گرفت در سفر هر جا بوی شهرت شنید یک قدم از آن عقب بنشیند تا ببیند خیر حقیقی کجاست. سرانجام روز حرکت فرا رسید. دوستان گفتند راه دور است، اگر آنچه می‌جویی افسانه باشد چه؟ برزویه لبخند زد اگر افسانه هم باشد، افسانه‌ای است که مرا از خواب بیدار کرده. همین بیداری منشأ حیات است. و رفت، نه با تکیه بر معجزه که با اشتیاق فهمیدن. در کاروانسرایی بین راه یکی از همسفران داستانی تعریف کرد. روزگاری مردی با چند یار همسوگند شد برای دزدی. شبانه به قافله زدند و غنیمت آوردند، اما صبح که شد سود نابرابر چون خاری در دلشان نشست. هر که سهم بیشتری می‌خواست. زبان به حیله گشودند. آن جمع هم قسم یک شبه به گرگ‌هایی تبدیل شدند که هر کدام به جان دیگری می‌افتاد و هرچه اندوخته بودند در جنگ بی امان خود باختند. برزویه آرام گفت رفاقت اگر امانت را نشناسد به دشمنی میرسد. و با خودش فکر کرد در طب هم همین است. اگر به نفع خودم بخواهم بیمار زودتر خوب جلوه کند، نه اینکه درمان حقیقی یابد، من هم همان دزد میشوم که غنیمت را به بهای خون میبرد. حکایت نه درباره دزدیدن که درباره آزمون نیت است. هرگاه کاری جمعی می کنیم اگر امانت کار میان ما محترم نباشد، جمعمان میدان تاخت و تاز نفع شخصی می شود و چنین جمعی ولو به ظاهر موفق در باطن باخته است. راه دراز بود. برزویه هر غروب در میانه راه بر لبه کوهی تپه‌ای می ایستاد و از خودش می پرسید تو می خواهی گیاهی بیابی که مرده را زنده کند، اما کدام مرده؟ جسم یا دل؟ وقتی این سؤال را هر شب تکرار می کرد، هدف سفر از افسون به فهم تبدیل شد. او فهمید که دوا بی دانش افسانه است و دانش بی اخلاق خطرناک. پس پیمان دوم را بست. هرچه بیاموزد به سود قدرت شخصی یا فخر علمی خرج نکند. به شهری مرزی رسیدند. پیر مسافری گفت پسرم به دنبال ساقی که مرده را زنده کند نگرد. نوشته هایی هست که زنده را از مردگی می رهاند. برزویه با لبخند گفت من نیز گمانم همین است، اما باید ببینم چگونه. پیر گفت هند سرزمین حکمت‌های مختلف است. اگر کلید را یافتی بدان که صندوقش در دل توست. گاهی راهنما تنها یک جمله میگوید، اما همان جمله نقشه سفر را تغییر میدهد. از اینجا به بعد برزویه در پی کتابی بود که افسانه گیاه اکسیر را به حکمت زندگی تبدیل کند. این بار برزویه در راه بازار شهری حکایت دیگری شنید. بازرگانی جواهرات خود را در امن‌ترین جا پنهان کرد
زیر خاک اتاقش. هر شب می آمد خاک را کنار می زد، جواهر را نگاه می کرد و دوباره می پوشاند. همسایه که کنجکاو شده بود کم کم محل جواهر را فهمید و شبی همه را برد. صبح که بازرگان به سراغ امن‌ترین جا رفت با خلأ روبرو شد. امنیت محل پنهان نیست، محل آگاه است. چیزی که با خرد نگهبانی نشود با پنهانکاری حفظ نمی شود. برزویه زیر لب زمزمه کرد: اگر این کتاب را بیابم امانتش را چطور حفظ کنم؟ با پنهان کردن یا با درست رساندن؟ کاروان به مرز هند رسید. باد گرم بود و گرد راه بر صورت می نشست. برزویه در کاروانسرا در جمع همسفران این بار چنین شنید: مردی شبانه در جاده می رفت. از دور خره خره شتری مست را شنید. خیال کرد اگر بیاید مرا زیر پا له می کند. پس همه راه را با ترس دوید و از جاده بیرون زد و زخمی شد. صبح که روشن شد دید آن صدای وحشتناک از آب در کوزه سوراخ بوده که باد در آن میپیچیده. او همه شب را از سایه گریخته بود، نه از خطر. برزویه اندیشید ترس وقتی بر تصویر سوار می شود حقیقت می سازد، حقیقتی زهراگین. برای رسیدن به حکمت باید لحظه‌ای چراغ را روشن کرد و به چهره صدا نگاه انداخت. تو شتری مستی یا باد در کوزه‌ای؟ برزویه پیش خود گفت بگذار فردا به جای دویدن چراغ روشن کنم. دوستان عزیزم، این داستان ادامه دارد و در این سفر برزویه به هندوستان نرسید. او سفر بیرون را با سفر درون آغاز کرد. او ابتدا لباس نیت را دوخت، بعد کفش صبر را پوشید و آنگاه عصای اندیشه به دست گرفت. حکایت خانه پرعود، دزدان و یاران، بازرگان و جواهر و مرد هراسان از صدای شتر هر کدام پله‌ای شد تا قدم بعدی را محکمتر بردارد. حالا تنها یک در مانده است، در شهر حکمت. پشت این در پیران هند نشسته بودند و کتابی که منتظرش بود که بعدها کلیله و دمنه خوانده شد، اما برزویه باید بفهمد آنچه می جوید دواست یا در فهم دوا. در قسمت بعد می رویم به درون معبدی که در آن کلمات مثل چراغ می سوزند. می بینی که چگونه افسانه گیاه حیات در آینه یک کتاب تبدیل می شود به دانش و زندگی. و آنجا نخستین گفتگوی برزویه با حکیم هندی را می شنوی. گفتگویی که نه با جواب که با سؤال آغاز می شود. دوستان عزیزم، امیدوارم از قسمت اول برزویه طبیب خوشتون اومده باشه و حکمت‌هایی رو که در قالب داستان‌های کوتاه گفتیم دستگیرتون شده باشه. عزیزانم، شبی آرام و در پیش داشته باشید و رویایی شیرین ببینید. تنتون سالم،
لبتون خندون و شبتون خوش. عزیزانم، فراموش نکنید وقت داستان در این مدت علاوه بر پلیلیست سعدی شیرین سخن، پلیلیست کلیله و دمنه و ضرب المثل ها و لطایف الطوایف رو برای شما عزیزان تهیه کرده که در انتظار نگاه مهربان شماست. ببینید و برای دوستانتون هم ارسال کنید.